سلام دوستان گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز به درخواست شما عزیزان نون قندی درست کردم. تخم مرغ 1 عدد، شکر 200 گرم، ماست 2 قاشق غذاخوری، زعفران دم شده 1 قاشق چایخوری، آب به میزان لازم، کره 25 گرم، روغن مایه 2 قاشق غذاخوری، نمک، وانیل، بیکینگ پودر از هر کدوم 1 قاشق چایخوری، آرد 600 گرم. ۶۰۰ گرم آرد معمولی رو علک کردم. شکر رو آسیابش کردم. پودرش کردم. شکر رو اضافه میکنم. کره و روغن مایه رو اضافه میکنم. 1-2 قاشق روغن مایه بودش. بیکینگ پودر، وانیل، نمک رو من مخلوط کرده بودم، اونو بهش اضافه میکنم. ماست که خودم مایه کردم 2 قاشق اضافه میکنم. یه مقداری زعفران دم شده رو بهش اضافه میکنم. اگه زعفرانتون غلیظ بود که 1 قاشق چایخوری خوبه، کافی هستش. اگر که نه مثل من خیلی کم رنگ بود، یه مقدار بیشتر اضافه کنید. این خمیر نیازی به مایه خمیر نداره و به استراحت نیاز نداره. هر کس نون قندی رو به روش خودش درست میکنه. من سعی کردم که خیلی ساده درست کنم براتون، به روش خودم درست کنم. زعفرانی که من دم کردم خیلی کم رنگه و یه مقدار دوباره بهش اضافه میکنم. خوب مخلوطش میکنم که پودر شکر حل بشه داخل روغن مایه و کره. آبو کم کم بهش اضافه میکنم. اگر که شما دوست داشتید هل یا گلاب هم میتونید بهش اضافه کنید، اما من با همون وانیل کافی هستش دیگه، چیز دیگه اضافه نمی کنم به خمیرم. یه مقدار خیلی کم آرد میزنم بهش، ورزش میدم.
یه مقدار میچسبه چون که شکر زیادی داره. بچسبه نچسبه من ورز میدم. پنج دقیقه ورزش میدم. خب بعد از اینکه 5 دقیقه ورزش دادم، خمیر رو سه جاش میکنم، یعنی سه تا دونه درست میکنم. به این شکل. خب یه مقدار خیلی کم آرد میزنم رو میز، خمیر رو روش باز میکنم. این قالبی که من در نظر گرفتم، نه چربش کردم نه کاغذ گذاشتم، هیچ کارش نکردم، چون که این خودش خمیر روغن داره و نمیچسبه. فر رو من از همین الان به درجه 150 سانتیگراد گرمش کردم. بالا پایین فر رو روشن کردم. نون قندی رو میبرم میذارم طبقه وسط فر. مدت پختش 20 تا 25 دقیقه هستش. بنشه. با این من میخوام فرم روش رو انجام بدم. آقا شوخ چنگالم میشه. حتی با این چاقو هم میشه. خب یک عدد تخم مرغ که دارین، زرده و سفیدش رو با هم دیگه مخلوط می‌کنیم. زمین مالم روی نون قندی. یه مقدار کنجد می‌زنم. میبرم که بذارم طبقه وسط فر. دوستان نازنینم، نون قندی آماده شد. امیدوارم که شما هم درست بکنید و از خوردنش لذت ببرید. ویدیو را لایک کنید، کانال را سابسکرایب کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.